عنایت بفرمایید. و خاتم النبیین حبیب اله العالمین ابی القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الأطهرين المعصومين. قال الله تعالى في كتابه الكريم ومبرم خطابه العظيم: إنما يريد بكم الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. خلوت گزیده را به تماشا چه حاجت است، چون کوی دوست هست ز صحرا چه حاجت است. جانا به حاجتی که تو را هست با خدا، از ما سؤال کن که ما را چه حاجت است. ای پادشاه حسن، خدا را بسوختم، آخر سؤال کن گدا را چه حاجت است. آخر سؤال کن گدا را چه حاجت است. ارباب حاجتیم و زبان سؤال نیست، بر حضرت کریم تمنا چه حاجت است. جام جهان نماست، ضمیر منیر توست. جام جهان نماست، ضمیری منیر دوست. اظهار احتیاج در آنجا چه حاجت است. اظهار احتیاج در آنجا چه حاجت است. اللهم صل على محمد. از اینکه این شب جمعه تعلق دارد به مولا ابا عبدالله الحسین علیه السلام، شب جمعه قبارروبی حسینیه هاست، مساجد است، قلب هاست، تا لباس ها عوض میشه.
ما بریم در خانه مولا ابا عبدالله حسین علیه السلام. امشب وظیفه‌مون رو تا حد توان انجام دهیم. پیغمبر بزرگوار اسلام فرمودن مثل اهل بیتی که مثل سفینه نوح. خیلی معناش زیاد است. من رکیبها نجا و من تخلف غرق. مثل اهل بیت من مثل کشتی نوح است. هر کس بر این کشتی سوار شد نجات پیدا کرد. هر کس از این کشتی دور شد غرق شد. غرق‌ها زیاد بودند، نجاتی ها و نجات یافتگان کم بودند. همه حرف نوح پیغمبر رو قبول نکرد. امام حسین علیه السلام نمونه بارز این کشتی بود. اول ببینیم امام حسین علیه السلام چی کسی بودن. پایه امام حسین علیه السلام رو یک مقداری بررسی کنیم، شناسایی کنیم. امام حسین علیه السلام متولد شدن از مادری به نام فاطمه زهرا، دختر پیامبر بزرگوار اسلام. پدرشون آقا امیرالمؤمنین علیه السلام، جدشون رسول خدا، جدهشون خدیجه کبرا سلام الله علیها. ایشون شیر نمی نوشیدن مثل حضرت موسی پیغمبر. خدا میخواد که امام حسین علیه السلام از شیره جان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رشد کند. پیغمبر بزرگوار اسلام انگشت مبارک را به دهان امام حسین گذاشتند و ایشون به معجزه الهی به لطف خداوند سیر می شدن، می مکیدن و تمام اون گرسنگی و تشنگی و جزای امام حسین علیه السلام از گرسنگی برطرف شد. 7 سال اول امام حسین علیه السلام زیر نظر خود رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم قرار داشتند. از بعد و تولد تا 7 سالگی زیر تربیه مخصوص رسول خدا صلی الله علیه و سلم. شما اینو بیاید بررسید. بعد از پیغمبر بزرگوار اسلام 37 سال متصل امام حسین علیه السلام شاگرد پدر بزرگوار خود آقا امیرالمؤمنین علی بن ابی طالب علیه السلام بودند. انگشت امام حسین انگشت امیرالمؤمنین علیه السلام معجزه بود. فرمودن اگر انگشتم را به دهان حیوان بگذارم عوض میشه. امام از حجت خداست، همچون وجودی. 37 سال امام حسین علیه السلام را تربیه میکنه. پیغمبر اسلام در شأن امام حسین علیه السلام چی فرمودن؟ گوش کنید، دنیا بشنود. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن حسین در چند جهت از من بهتر است. الله اکبر. پیغمبر خدا فرمودن کسی با این حدیث مخالف نیست، مال تشیع نیست. قول رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مال همه است. فرمودن حسین از من بهتر است از حیث پدر و مادر. پدر و مادری که حسین دارد رسول خدا فرمودن من ندارم. از من بهتر است از حیث جد و جده.
از من بهتر است از حیث برادر و خواهر. همینطور فرمودن که امام حسین علیه السلام این صفات برجسته را دارد، این برتری ها رو دارد. روزی پیغمبر بزرگوار اسلام نشسته بودند، فرزندشون ابراهیم به یک زانو، امام حسین علیه السلام به زانوی دیگر نشسته بودند. اگر یک زمان انسان خیلی خوشحال میشه، اظهار نعمت میکنه، خداوند میخواد انسان رو امتحان کنه. خطاب میشه پیغمبر خیلی خوشحال، خیلی دیگه الان میگوی نعمت بر من تمام است. جبرائیل نازل میشود، ای پیغمبر خدا، ذات باری تعالی میفرماید از این دوتا باید یکی رو انتخاب کنی، یکی رو به یک زانو نشاندی و یکی رو به زانوی دیگر، اما انتخاب رو برایت میدیم چون تو پیغمبر مایی، هر کدوم دوست داری انتخاب کن، یکی رو ما میگیریم. پیغمبر خداست، فکر میکنه دستور الهی است، عرض میکنه خدایا فرزندم ابراهیم فدای حسین، خدایا من طاقت ندارم که دخترم زهرا ناراحت بشه، علی هم ناراحت بشه، امام حسن مجتبی، حضرت زینب، اینها ناراحت بشن خدایا، اما اگر ابراهیم برود من رسول خدا ناراحت میشم، مادر ابراهیم ناراحت میشه، دیگه کسی ناراحت نمیشه، خدایا ابراهیم فدای حسین. ولی چند تا حدیث هست از آقا ابو عبدالله حسین علیه السلام که چون وقت نیست نمیگویم، میخوام امشب همینطور با شما مناجاتی پیش میرم. اما ثواب زیارت امام حسین علیه السلام، حدیث را گوش کنید. من خرج من منزلی یرید زیارت قبر حسین علیه السلام ان کان ماشیا کتب الله له بكل خطوة حسنة و محیا عنه سیئة حتی اذا صار فی الحائر. کسی که از منزلش حرکت می کند میرود طرف زیارت امام حسین علیه السلام، به هر قدمی که برمی دارد چند خاصیت پیدا میشه. یک، به هر قدم یک حسنه داده میشه، به هر قدم یک گناه کم میشه تا میرسد به محلش. خب گوش کتب الله من المنتجبین، زمانی که میرسد به محل زیارت امام حسین علیه السلام میگه کتب الله، ذات باری تعالی می نویسد این را بنویسید، از منتجبین است، از خوبان است، از نیکان است. حتی اذا قضا مناسکه، این خیلی دقت دار، من فهرست امشب میخوانم. حتی اذا قضا مناسکه، تا اون جایی که این مناسک تمام میشه. یک مناسک داره مناسک حج، یک مناسک داره مناسک زیارت امام حسین علیه السلام. کتب الله من الفائزین، زمانی که این مناسک تمام می شود بار دیگر خداوند می نویسد او را از فائزین، شما از جمله کسانی هستید به فوز عظما نازل شده، نائل شد. تا اینجا تمام شد؟ نه.
حتی اذا اراد الانصراف، تا اونجا میرسه میخواد برگرده طرف خونش. اتاه ملکون، گوش کنید چقدر زیباست، ملکی وارد میشه. اتاه ملکون، ملکی میاد نزدش. فقال ان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یقرأک السلام، رسول خدا بر تو سلام فرستاد. و یقول، پیغمبر خدا فرمودن، رسول خدا، و یقول لک استعنف العمل، برو عمل رو از سر بگیر. پیغمبر خدا فرمودن، رسول خدا، برو عمل رو از سر بگیر. چقدر این ارزش، این نیاز به تحلیل زیاد دارد که من فهرست و خلاصه ردش. اولین روزی که امام حسین علیه السلام روزه گرفتن، موقع افطار نشست امام حسین علیه السلام سر سفره افطار. بچه هست، کوچیک است، خواستن افطار کنن. رسول خدا صلی الله علیه و آله سلم فرمودن افطار کن حسین جان. بفرما دیگه، حالا امروز شما روزه گرفته ای، روزه مستحبی بوده، بفرما. امام حسین است، این نوای رسول خداست. عرض کرد یا رسول الله، شما میفرمایید افطار کن، جایزم چیست؟ به من جایزه چی میده؟ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن نصف محبتم را به کسانی میدهم که تو را دوست دارند. علی علیه السلام اومدن فرمودن حسین جان، منم جایزه تو را میدم فرزندم. نصف عبادت هایم را الله اکبر، الله اکبر، نصف عبادت هایم را به کسانی میدهم که عاشق تو هستند. برای کسانی که عاشق حسین هستن یک زمان اشکال نکن، لباس فلانه خودت اینطوری، وجود درست عشق جداست. من در بحث عشق اگر صحبت کنم بحث جدایی داره. اینها عاشقان حسینن. عبادت علی امیرالمؤمنین، چقدر عبادت امیرالمؤمنین؟ یک عبادت امیرالمؤمنین 1 ساعت بوده. ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت استقلال. اون عبادت امیرالمؤمنین بالاتر است از عبادت جن و انس تا روز قیامت. همه هرچند عبادت کن. فاطمه زهرا سلام الله علیها می آیند، می فرمایند فرزندم نصف عبادت هایم را به کسانی می دهم که بر تو گریه کنند. چقدر شما سعادت دارید؟ شما دارید چی میگیرید بر مقابل کارها؟ چی میدین ما شما؟ چیز بسیار کم اما خیلی ارزشمند گرفتیم. امام حسن مجتبی علیه السلام اومدن فرمودن حسین برادرم، تا همه گناهکاران را بر تو نبخشم به بهشت وارد نمیشوم. امام حسن مجتبی بیسته بگم بفرما، میگه خودم نمیرم. این حسین برادرم دوست داشته، اینجا مونده، من برم بهشت. این گناهکار مونده، این خطاکار مونده، این پریشان مونده، من برم بهشت، نمیرم بهشت. زمان امام حسن مجتبی علیه السلام وارد بهشت میشوند که ما دیگه هیچ کدوم نمونیم.
ما بدبخت وارد بشه. جبرائیل نازل می شود بیان ای مؤمنین مسلمین این احادیث را بشنوید. افراد که بر کشتی نوح سوار شدن کم بودن. جبرائیل امین نازل می شود ای رسول خدا خداوند جل جلاله می فرماید من از همه شما در حسین مهربان ترم. خدا از پدر مهربان تر است، از جد مهربان تر است، از مادر مهربان تر است. خداوند که اینجا بی تفاوت نمی شود. ای پیغمبر من از همه شما بر حسین مهربان ترم. اینقدر از عاشقان حسین رو میبخشم ای پیغمبر تا تو راضی شدی. هر زمان تو راضی شدی اون موقع کفایت میکنم. پیغمبر خیلی راضی میشه. یک حدیثی بگویم عجیب است. یکی از مراجع بزرگ آیت الله شبیری هستند. ایشان فرمودن من در تفسیر قرآن به یک آیه شریفه خیلی موندم که این آیه چی معنا دارد. خوب گوش کنید. فرمودن تفسیر سوره زمر آیه 73 خداوند تبارک و تعالی می‌فرماید وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنة زمرا. روز قیامت یک عده افراد با تقوا رو میگیرن به زور میکشن میبرن به بهشت. بهشت کشانیدن نداره که مگه کسی رو به بهشت باید به زور بکشن؟ خدایا این چیست که آیه شریفه چی میگوید؟ خیلی موندم در این آیه شریفه. میفرمان نتیجه رو نتونستم پیدا کنم تا مدت ها. به روایت از امام ششم امام جعفر صادق علیه السلام برخورد کردند. مفسر قرآن اینها هست، این اهل بیت. فرمودند مؤمنین در محشر زمانی که خدا میخواد به اینها عنایت کنه بهشت وارد بشن از خدا یه خواهشی دارن. عرض میکنن خدایا ما رو میخوای وارد بهشت کنی؟ دست خالی ناامید. خدایا ما رو میخوای وارد بهشت گردانی؟ یه خواهشی داریم. خدایا ما میخوام امام حسین رو ببینیم. یک عمر یا حسین گفتیم آقا رو ندیدیم. خدایا اگر ما لایق بهشت هستیم دعامو مستجاب کن. اقلاً امام حسین رو ما ببینیم وارد بهشت شویم. خدایا تا ما امام حسین رو ملاقات نکنیم وارد نمیشویم. خداوند دعای مؤمنین رو مستجاب میکنه. اینها مؤمنن، مؤمن واقعی هن. خطاب میشه حاجت شما برآورده است. یک مرتبه نگاه کنن ببینن مولا ابا عبدالله الحسین علیه السلام آماده شدن در صحرای محشر. جمال امام، جمال نوه رسول الله، جمال فرزند امیر المؤمنین و زهرا تمام این محشر را نورانی می کند، موج می زند. مؤمنین طرف امام نگاه می کنند و امام طرف مؤمنین. عشق دو طرفه است. یه عمر اینا حسین گفتن، یه عمر چراغ امام حسین اینا روشن کردن. اینها همه نوکران امام حسینن. امام حسین با محبت به اینها نگاه میکنن.
اینها به امام حسین با محبت نگاه میکنن. امام ششم امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن نه مؤمنین از جمال امام سیر میشوند نه امام از جمال مؤمنین سیر میشود. اینها به هم دیگر نگاه میکنند و این نگاه طولانی میشه و این نگاه بسیار طولانی میشود. حالا چه کار باید کرد؟ خداوند میفرماید که بکشید اینها رو طرف بهشت، بکشید. وقت ملاقات تمام شده، آیه شریفه وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنه، خداوند به ملائکه دستور میدهد اینها را بکشانید وارد بهشت. صلوات بفرمایید. مطالب رو میخوام فهرستوار صحبت کنم. میفرمایند اگر کسی زیارت کند امام حسین علیه السلام رو ثواب به حج را دارد. چرا فرمودن ثواب به حج را دارد؟ فرمودن چون حج یک عبادت جامع است، کامل است. خداوند به حج برابر کرده است. شخصی نزد امام ششم امام جعفر صادق علیه السلام به نام سدیر سیرفی عرض کرد آقا خب من چطور امام رو زیارت کنم؟ راه هم دور است. حالا این مربوط من و شماست. آقا من چه کار کنم؟ نمیتونم به زیارت امام حسین بروم. آقا فرمودن میخوایی به تو زیارت آسان را نشان بدهم؟ میخوام امشب با شما یه سلام به آقا بدیم، دلا رو آماده میکنم. فرمودن برو بر روی یک بلندی. امام ششم علیه السلام فرمودن یعنی این سؤال را ما هم داریم. برو روی یک فضای باز، یه نگاهی طرف راست بینداز، یه نگاهی طرف چپ بینداز، یه مرتبه بالا رو نگاه کن. بگو السلام علیک یا ابا عبدالله، السلام علیک و رحمت الله و برکاته. این دو تا جمله. چرا طرف راست نگاه میکنی؟ چرا طرف چپ نگاه میکنی؟ چرا بالا نگاه میکنیم؟ فرمودن زمانی که انسان طرف چپ نگاه میکنه، طرف راست نگاه میکنه، هر طرف که نگاه میکند همه جا جمال حسین رو میبینه، همه جا نور حسین رو میبینه. اینجا سلام میدهد. با این سلام شما ثواب زیارت امام حسین رو بردید. اینه داشته باشید از مولا امام جعفر صادق علیه السلام. یه زمانی نگی نتونستم زیارت کربلا برم، رام دور بود، بر من سخت. اینو به همه بگویید. هممون میتونیم از همینجا آقا رو زیارت. حالا میخوام چند تا سلام به ورودی محرم عرض کنم. مطلب از قول شما سلام محرم، سلام هلال محرم، سلام محرم، سلام
محتشم سلام پیرهن مشکی عذاب سلام بانی بزم روزه ها همه اینها محتشم سلام شایی از بدن جدا سلام شای سر از بدن جدا خدا را شکر رسیدیم باز زیر خیمه های ماتم زنده موندیم رسیدیم به محرم سلام حسین از سلام شای بی کفن سلام ماهی تشنه لب سلام غریبی مادرم سلام عزیز برادرم حجتی داری کنه تربیت با این زمزمه ها با این سلام آقای ما حسین علیه السلام سلام شهیدی بی سرم سلام 3 سال دخترم سلام علی اصغرم سلام علی اکبرم سلام به مای الغمه سلام به عشق فاطمه تمام سلام های طرف سلامی که امشب میخوام از یه ناحیه و یه زاویه دیگه بگم شب جمعه است میدونی یه چیزی ما فراموش کردیم این ماه غریب کوفه است این ماه مسلم ابن عقیل است بیایید امشب مثل مسلم سلام بدیم به آقا یه جوری سلام داد به آقا ابی عبدالله جوابش رو دادن سلام داد که لایق جواب شد میخوام از اون سلام ها بدیم پیغمبر بزرگوار اسلام در جمع نشسته بودن یه مرتبه از جا بلند شدن فرمودن علیک السلام علیک السلام یا رسول الله کسی نیست کسی شما رو سلام نداد آقا فرمودن الان حبیب ابن عدی انصاری رو دشمنان به سردار بلند کردن خواست شهید شود رو کرد به من صدا زد السلام علیک یا رسول الله من سلامشو شنیدم
شهدای مظلومی که به هر گوشه و کنار میشنوین شهید میشن مگه اینا یا حسین نمیگن، اینا سلام نمیدن. آقا امام حسین علیه السلام نشسته بودن، جای اتراق کرده بودن، همه اهل بیت میدونن به کربلا نزدیکن. یه مرتبه دیدن آقا از جا بلند شدن، فرمودن علیک السلام علیک السلام. دختر جناب مسلم روی زانو گذاشتن، هی روی سرش دست میکشن و اشک میریزن. آقا جون چی خبر شده؟ کسی نیست براتون سلام بگوید؟ آقا فرمودن الان جناب مسلم از پشت بام دارالاماره از زیر تیغ اجازه گرفت، گفت اجازه بده یه سلام آقا رو بده. مسلم سلام داد، من جواب مسلم رو داده. سلام آقا جون، سلام آقا جون، سلام میدم از سر دار. سلام آقا جون، سلام با قلبی بیقرار. آقا جون سلام به عشق چشمای ترد، سلام به گریه های خواهرد، سلام با انس سال دخترد. سلام غریب شدم فدا سرد. این سلام مسلم جواب میشنوه آقا، جواب خوب میشنود جناب مسلم. بیا کلام ختم است، یه مقدار امشب شب خاصی بود، وقتتون رو بیشتر گرفتم. یه جوری سلام بدیم که لایق شنیدن و لایق پاسخ بشیم. مسلم سفیر و نایب امام بود، خیلی ابی عبدالله علیه السلام رو مسلم حساب می کردن. خیلی هم مسلم رو کنار ابوالفضل می بینن. فکر نکنیم مقام جناب مسلم کم مقام است. یه جوری بیاییم وسط، امام زمان رو من حساب کنه. یه جمله بگویم خدمتتون. روز عاشورا آبس خطاب میکند به شوزم، برو جلو امام، یه آقایی بر تو رو ببینن، شاید رود حساب کنن، نظر امام برات بیفته. بیا آقا عزیزم امشب یه سلامی بدهیم که آقا رو ما حساب کنه. آقا جون این همه سال از محرم و عاشورا میگذره. آقا جون من خودم رو چجوری به تو نشون بدم؟ چی کار کنم رو منم حساب کنی آقا چی کار کنم منم جدا کنی آقا؟ چطور میشه؟ چی کار کنم مثل دیگران نظر مرحمت کنی آقا جون تنها کاری که میتونستم انجام بدم اینه. امشب اومدم تو مجلس شما
آقا جون سیاهی لشکرت شدم، سیاهی عزادارانت شدم. آقا دروغ مادرت فاطمه، ظاهره که مرخمیده حرمه، یه نظر مرحمتی هم به ما. عجبا لحلم الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اگر حاجت داری، هر حاجتی داری، یک حاجتمون این باشه امام حسین علیه السلام نظر مرحمتی به ما بنماید. 5 مرتبه دعای اما یجیب المضطر را میخوانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء. جهت گرفتاری مؤمنین. اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء. جهت پریشانی ها مشکلات مؤمنین. اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء. جهت برآورده شدن حوائج. اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء. جهت شفای مریضان. اما یجیب المضطر اذا دعا و یکشف السوء. اللهم انا نسألك اللهم وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم بحق حسين المظلوم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. الهی این قلیل تمسر از ما قبول بفرما. الهی وجودمون رو مصدر خیر و برکت برای مؤمنین قرار بده. الهی ما رو مورد نظر آقا امام حسین علیه السلام قرار بده. اعمال ما رو، عزاداری ما رو مورد نظر آقامون قرار بده. الهی الهممون قبول بفرما. اعمالمون رو، عباداتمون رو خالصاً مخلصاً از برای خودت قرار بده. در دنیا و آخرت